تو ازم اینو میخری، من اشتباهی برات اینو میفرستم، بهت زنگ میزنم میگم اشتباه شده، تو 3 کلمه بهم چی میگی؟ سیکشتیر بابا، شماره‌تو نبینم. برات آب هندونه آوردم، بخوره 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 بخوره. آفرین. بکن بابا، دهنتو واکن دخترم، دهنتو واکن، دهنتو واکن دخترم، دهنتو واکن، بخور، دهنتو واکن بخور، بخور. داداش دیگه خونه خودت راحت باشی ها. داداش نگفتم برین رو فرش دیگه، دست نزنی ها. ولش کن خودت تمیز کن، ولش کن، خراب نکن. تو اولین فرصتی که کارامون جور بشه میبرم استان گیلان، میریم ماساژ، یه کلبه چوبی رو ابرا میگیرم، بدون اینترنت، بدون گوشی، فقط خودم و خودت. خب همین؟ نه دیگه، بعدش میگیرم فقط